مگه جواب حرف کشتنه؟ مگه جواب حرف حبسه؟ بله منطق بنی امیه اینه، بله منطق بنی العباس اینه، اما منطق اسلام حقیقی که پیغمبر اسلام باشه نیست. رئیس المنافقین از پیغمبر اسلام چه تعبیری کرد؟ اگه قرآن نگفته بود من راستی دلم نمیخواست خودم نقل کنم. از پیغمبر اسلام تعبیر کرد به الاذل، الاذل با الف لام. منافق تو مدینه بود، پیغمبر چی کارش کرد؟ هیچ کارش نکرد. بعدش هم مرد همین رئیس المنافقین. پیغمبر هم نماز برش خوندن، هم وایسادن تا دفنش کردن، هم نوشتن پیرهن خودشون دادن که بپوشونن به جنازهش. که ظاهرا حضرت صادق علیه السلام تو ذهنم تو کافی روایت فرمودن این سبب شد که 1000 تا منافق از نفاق دست برد.